درود خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز سه‌شنبه 30 جون 2026 هست و ما میخوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم. دیروز ما 3 تا معامله ضررده داشتیم تا موقعی که ویدیو رو من گرفته بودم که من خب معاملاتی که گرفتم یه مقدار شرایطش جوری شد که یعنی هر معامله‌ای که میگرفتم همین میاد استاپ من رو میزد. یه مقدار من از لحاظ احساسی و روحی به هم ریختم. بعد از اینکه خدمتتون عرض شود که ویدیو رو استاپ کردم و ویدیو رو تموم کردم، نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و رفتم دوباره یه معامله دیگه هم گرفتم و اون معامله هم ضرر شد. یعنی به حالت انتقامی رفتم، نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و یک لحظه بعد از مدت خیلی طولانی من این اتفاق برام افتاد. خواستم اینو باتون به اشتراک بذارم که بگم اصلا فرق نمیکنه شما اصلا چند وقت تو بازار هستین، چقدر تجربه دارین. یک لحظه ممکنه که بازار یه کاری بکنه که شما با خودتون درگیر بشین. یعنی بازار که داره روال خودش رو پیش میبره، اون لحظه ما خودمون با خودمون روبرو میشیم و ممکنه که توی یه لحظه نتونیم خودمون رو کنترل بکنیم و یه موقع حساب رو از دست بدیم. اگر دیروز خودم رو یعنی کنترل نمی‌کردم، یعنی بعد از اون معامله آخر، معامله‌ای که توی ویدیو هم نیست و ادامه میدادم به اون حالت انتقامی، ممکن بود اصلا حساب ببرم تو چالش، در صورتی که دیروز ما با 4 تا ضرر حساب رو بردیم تو چالش. 4 تا ضرری که داشتیم یعنی هر چی سود هفته پیش بود رو من تو یه روز از دست دادم و همون یه روز خطرناکه دیگه. باید خودمون رو اینقدر کنترل بکنیم، باید رو احساسات خودمون اینقدر کار بکنیم که حتی اگر به این شکل هم پیش رفت بتونیم که سریعا اون لحظه اصلا چارت رو ببندیم و از بازار خارج بشیم. من چندین بار هی بعد از اینکه ویدیو رو تموم کردم هی چارت رو باز کردم، باز کردم، بعد دیگه نتونستم خودم کنترل کنم. گفتم اینجا میتونم، اینجا الان میره من جبران میتونم بکنم و رفتم تو بازار یه ضرر دیگه به خودم تحمیل کردم و یه تجربه خوبی هست. میدونید این اتفاق باید بیفته دیگه بالاخره، چون این منم دیگه، منی هستم که دارم معامله میکنم، منی هستم که دارم ترید میکنم. باید با این خلقیات خودم روبرو بشم که بتونم اصلاحش بکنم. برای همین خیلی مهمه که بتونیم خودمون رو کنترل بکنیم. در صورت حرف رو کوتاه میکنم، بریم بازار رو بررسی بکنیم، چارت رو بررسی بکنیم، ببینیم امروز به چه شکل پیش رفته. امروز اخبار اقتصادی، شاخص اعتماد مصرف کننده رو داریم و خدمتتون عرض شود که فرصت‌های شغلی، شاخص اعتماد مصرف کننده و فرصت‌های شغلی رو داشتیم. البته داریم که ساعت 5 به وقت بروکر منتشر میشه، یعنی نیم ساعت بعد از اینکه بازار باز میشه. بریم چارت رو بررسی بکنیم، ببینیم که چطور پیش رفته و امروز چطوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض کنم که ما اول اصلا بریم اخبار رو یه نگاهی بکنیم بهش. بله، خدمت شما عرض شود که شاخص اعتماد مصرف کننده و فرصت‌های شغلی رو داریم ساعت 5 به وقت بروکر که قرار منتشر بشه. تاثیر آنچنان قدرتمندی، یعنی قرمز نیست دیگه، تاثیر بالا نیست، تاثیر متوسط هست. ولی خب باز هم چون راجع به فرصت‌های شغلی و شاخص اعتماد مصرف کننده است، میتونه که تاثیرات خوبی بذاره رو شاخص‌ها. در مجموع بریم ببینیم که بازار چیکار کرده. بریم تایم روزانه. بله، تایم روزانه دیروز یه کندل سعودی خوبی بست و بالای سقف پریروز، یعنی سقف جمعه دیگه، آخرین روز هفته پیش بست و امروز هم خدمت شما عرض شود که یه حمله کرد و سقف دیروز رو زد و نزول کرد. حالا معلوم نیست این نزولش اصلاح هست، یعنی ادامه حرکت به سمت
سقف ها رو میخواد بده یا احتمال داره که نزول هم بکنه. فعلا تو دل کندل دیروز هستیم. حضورتون عرض شود که روندم که همچنان روند بلند مدت صعودی هست، پرقدرت هم هست. بریم تایم 4 ساعتمون رو ببینیم. بله، تو تایم 4 ساعته در حال حاضر تو همون لگی هستیم که من دیروز مشخص کرده بودم. قیمت میبینید چقدر یه کندلی که زد اینجا همین پدر ما رو در آورد دیگه دیروز. و همین باعث شد که ما چندین تا ضرر بخوریم. قیمت به بالای 50% رسید و سقف جدید زد. البته سقف جدید از ابتدای هفته، یعنی سقف جدید هفته رو زد و نزول کرد. حالا کندل نزولی قدرتمند 4 ساعته رو زده. احتمال داره که بخواد حالا ریزش هم بکنه. باید ببینیم تو تایم باز شدن بازار چجوری حرکت میخواد بکنه. حضورتون عرض شود که فعلا در همین لیک هستیم. نقاط مهممون مشخصه دیگه. همینجا الان دقیقاً روی 50% هستیم دیگه. بریم تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. بازار حدوداً 1 ربع دیگه باز میشه. بله، کندل های نزولی هم زده تایم 1 ساعته. این کف رو خدمت شما عرض شود که زده. نکنید این کف رو الان شکونده ولی با بدنه نتونسته زیرش ببنده. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. فعلا زیر همون کف هستیم. نقاط مهمی که تایم 1 ساعتمون داریم، همین اوردر بلاکی که اینجا بود میتونه مهم باشه که فعلا شکوندتش. احتمال داره که بخواد حمله بکنه. چیزی که من مهم دارم در حال حاضر، من همین نقدینگی رو که ادامه بدم، الان این نقطه میتونه نقطه مهمی باشه که به این اوردر بلاک، یعنی همپوشانی داره با این اوردر بلاک که یک بار بهش عکس العمل داده. البته 2 بار. یه بار که خود همین کندل نزولی هست که بهش عکس العمل نشون داده رفته بالا، دوباره اومده، دوباره هم عکس العمل نشون داده رفته بالا. و من فکر میکنم که بخواد نزول بکنه. البته حالا بازار به فکر من کاری نداره ولی خب احتمالی که من میدم دیگه. باید ببینیم که چطور حرکت میکنه. الان لگ مهمی که داریم این سقفش هست تو 1 ساعته. همین سقف و کف روز هست دیگه. دقیقاً سقف و کف امروز میشه نقطه مهمی که من دارم که میتونه تاثیرگذار باشه. حالا کف روز میتونه با این خدمتتون عرض شود که خط روند و این نقدینگی ها هم پوشانی داشته باشه. حالا نقاط 1 ساعتمون هم مشخص کردیم. FVG ساخته اینجا. البته هنوز FVG شو باید تکمیل کنه دیگه تا کندل بعدی بسته نشه. این FVG حالا اونقدر معتبر نمیتونه باشه چون هنوز این کندل باز هست و همچنان 40 دقیقه دیگهش مونده. ولی خب اینجا یه گره داریم. این گره میتونه مهم باشه. باید دید. احتمال داره با باز شدن بازار بخواد بیاد به این گره برسه، یعنی بیاد بالا. اگرم بخواد ریزش بکنه بیاد به این گره برسه، این FVG شو مثلا پر بکنه و بیاد پایین. البته FVG که فعلا نیست. خب بریم تایم 15 دقیقه. من نقاط مهم رو مشخص میکنم. سقف روز رو داریم. نقاط مهمی که داریم اینجا اینقدر نوسان داشته که اصلا نقطه معتبری نداریم زیاد. یعنی نقطه معتبر که همین نقدینگیش هست دیگه، که نقدینگی این زیر که حالا یه جوری همپوشانی هم داره با این کف روزمون. بعد دید دیگه این بالای اوردر بلاک اینجا داریم، FVG داریم و این گره احتمال داره بخواد حمله کنه به این گره. خب نقاط مهممون مشخصه توی تایم 15 دقیقه. تایم 5 دقیقه اصلی خودمون کف روز رو مشخص کردیم. سقف روز رو مشخص میکنیم. اینجا میبینید FVG های زیادی داره. 1 و 2 تا و 3 تا FVG داره اینجا. یه FVG هم این بالا داره. خب من سقف و کف روز رو مشخص کردم. اینجا هم این سقف رو هم مشخص میکنم. این سقف میتونه معتبر باشه.
این سقف میتونه معتبر باشه که حالا باید ببینیم که ریاکتش نسبت به این افیجیا و اینجاها چطور میتونه باشه. خب نقاطمون رو مشخص کردیم. توی تایم 5 دقیقه ببینید این معامله دیروز رو من نشونتون بدم. اینجا من معامله فروش گرفتم که زود گرفتم، باید اجازه میدادم که کف کامل بشکنه. این اولین عجول بودن من، یعنی صبور نبودنم تو معامله اول بود که اصلا این اگر معامله رو نمی گرفتم وارد معامله بای می شدم و اصلا تیپیم رو می گرفتم و اصلا دیگه نیاز نبود این همه چالش داشته باشم. عدم صبر باعث شد که من معامله اشتباه بگیرم و همین که معامله اشتباه گرفتم دیگه از لحاظ روحی دیگه نتونستم که معامله معکوسش رو بتونم سریع بگیرم که بخوام برم یعنی تیپیم رو بگیرم. معامله دوممون هم با شکست این سقف بود، چون قبل از اینکه این سقف رو درست بکنم من این سقف رو مشخص کردم، بالاش وارد معامله خرید شدم که یه مقدارم رفت و نزدیکای تیپی یکمون هم رفت، اما خیلی به شدت اومد پایین و استاپمون رو زد تا این پایین دوباره اومد و دوباره رفت بالا. دوباره که این سقف هم شکست من وارد معامله شدم و تا تیپی 1.5 ما هم رفت. من ریسفیری کردم، ریسفیریم خورد و اومد پایین. من وارد معامله معکوس شدم توی نوسان قیمت دوباره برگشت بالا، استاپ من رو زد، بعد ریخ پایین. استاپ من رو که زد دیگه من 3 تا معامله زرده روزم رو خورده بودم و خیلی فشار روم بود که چرا الان اینجا اومد استاپ من رو زد بعد ریخ پایین. خیلی برام گرون تموم شد که بعد از اینکه استاپ کردم ویدیو تموم شد ویدیو، دوباره اومدم باز کردم دیدم که اینجا هاست. احساس کردم که این از اینجا میخواد بره بالا. اصلا تصمیم گیری درستی نتونستم بکنم دیگه و یه معامله خرید گرفتم که خیلی الکی دیگه. یه دونه استاپ اینجا خوردم و مشخصه دیگه، یه استاپ اینجا هم خوردم، یعنی 4 تا معامله من ضرر خوردم. تمام سود هفته پیش رو کامل پس دادم به بازار. خب حضورتون عرض شود که بازار حدوداً 7-8 دقیقه دیگه باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم، باید ببینیم که توی لحظه باز شدن چجوری میخواد عمل بکنه. خب من فعلا ویدیو رو استاپ میکنم، با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیز. 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. میبینید چه کندلی زده. من این سقف که اینجا مشخص کرده بودم رو برداشتم به خاطر اینکه شکوندش و سقف مهمی که دارم الان اینجاست. ببینیم که ریاکتش به این نقاط چی هست. و بله بازار باز شد، با چه گپی هم باز شد. خب یه لحظه باید وایسیم این گپه، چون کارمون رو یه مقدار عقب میندازه. الان یه نقدینگی اینجا داره. خب دقیقا رسید به اون نقطه. ببینیم که آیا ادامه میخواد بده. من برای خرید دیگه وای میسم رو سقف، چون بالای این سقف هم اینجا یه افیجی داره و نقطه حساسی هست در مجموع. صبر باید بکنیم فعلا ببینیم که بازار چطور میخواد حرکت بکنه. این اوردر بلاکی که الان بهش رسید میتونه اوردر بلاک معتبری باشه به خاطر اینکه باعث شکست سقف شده، اما بازم بستگی به قدرت بازار داره. نقدینگی اینجا هم هست. من وارد یک معامله فروش شدم. به زورش نرسید بره پایین، داره میاد بالا، احتمالاً استاپ ما رو بزنه.
بله استاپ معامله اول ما تاج شد. یه جورایی فعلا افتادیم رو سیکل ضرر. من وارد یک معامله خرید میشم. یه دقیقه دیگه این کندل بسته میشه، ببینیم چطور بسته میشه. و استاپ دوم ما هم خورد و اومد استاپ ما رو زد و رفت بالا. عجیب داره کار میکنه بازار. من سعی میکنم یه معامله دیگه بگیرم، اگر این معامله هم ضرر بشه هفته رو کلا تعطیل میکنم، میریم واسه هفته آینده، چون حساب واقعا رفت تو ضرر. عجیب سرسخت شده بازار. این چه استاپ منو زد داره میره بالا. من وارد یک معامله خرید شدم. حالا به کف روز چون حمله کرده احتمال داره به سقف روز هم حمله کنه، ولی دیگه من هیچی نمیگم چون هرچی میگم برعکس در میاد. فعلا یه مدت ما افتادیم رو سیکل ضرر. سه دقیقه دیگه کندل 1 ساعته بسته میشه، ببینیم که به چه نحوی بسته میشه. موقع سود دادن جون به لب میکنه، البته این توی ذهن ماه ها، ولی موقع ضرر زدن به شدت به سرعت میاد ضرر میزنه و به راحتی. چون من ریس فری میکنم اینجا، به خاطر اینکه اگه بخواد از اینجا بیاد پایین دیگه احتمال میدم که بخواد بیاد پایین تر، کلا مسیرش بخواد عوض بشه. بله ریس فری ما رو زد، میبینی میتونه بیاد به این اوردر بلاک عکس العمل نشون بده، ولی باید دید دیگه. همچنان منتظر هستیم ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه.
فعلا امروز هم 2 تا ضرر به من زد. شکل و شمایل 4 ساعته 1 ساعته اینا همه سعودیه. ویدیوی طولانی شد حدودا 1 ساعت. الان ما با اون تحلیلای قبل از باز شدن بازار ما الان ویدیومون فعلا طول کشیده. من وارد معامله خرید شدم بچه‌ها. استاپم یه جوری گذاشتم که جای تنفس بدم دیگه. فعلا 2 تا ضرر 1 ریسک-فری. این آخرین معامله منه. مثل اینکه میخواد بیاد پایین بچه ها. عجب کندلی داره میزنه. خیلی اذیتم کرد، واقعا اذیت کننده است. من استاپم رو میارم بالا. اگر بخواد از اینجا بیاد پایین تر دیگه برای من دیگه توجیهی نداره. شاید اصلا خودم ببندمش زودتر. خیلی این هفته ضرر کردیم. واقعا دیگه میخواستم ببندم معامله رو دیگه، خودش رفت بالا، خجالت کشید دیگه. این 30 ثانیه آخر قشنگ فشار فروش رو میاره روش. عجب بازاری شده دیگه. قشنگ میاد استاپا رو جمع میکنه، قشنگ بالا پایین خوشگل جمع میکنه و یهو هم یه حرکت میزنه، یه حرکت سریع میزنه که آدم نمیدونه وارد شه وارد نشه. حالا کندل که کندل سعودی بسته شد. ببینیم ادامه مسیرش رو چطور میخواد بره. بچه من چند دقیقه میرم یه آبی یه چیزی بخورم و دوباره برمیگردم. معامله که فعلا استاپش مشخصه، ما تیپیمون هم میذاریم. تیپی رو بله اینجا میذارم، من برمیگردم. بله مجددا خدمتتون رسیدم. فعلا که داره بازی میکنه همچنان. چه سطح قدرتمندیه این سطح واقعا. من دیگه واقعا نیاز داشتم که یه 5 دقیقه 10 دقیقه برم اصلا بیرون. خب تایم 15 دقیقه‌مون خوب بسته. استاپمون هم جای خوبی هست. اینجا یه FVG داریم، من مشخصش میکنم که اینجا هست. البته بالاش هم یه FVG دیگه هم هست.
باید ببینیم که آیا میخواد اصلا حمله بکنه. تایم 1 ساعتمون هم بله کندلای قدرتمندی داره میزنه. بله پرقدرت داره به سقف حمله میکنه. 4 ساعتمون هم پرقدرت داره میاد بالا. روزانمون هم پرقدرت. خب فعلا که پرقدرت داره میاد بالا، صبر میکنیم ببینیم که چه اتفاقی براش میافت. به تیپی 1 ما رسید. تیپی 1 کنیم ریسک فری میکنیم. من می نویسم ژورنالم رو. بله کندل پرقدرتی بست و احتمالاً برسه دیگه یه جورایی حمله بکنه به سقف، به سقف‌های بعدی. البته بازم باید دید. توی معامله دوممون اومد استاپ من رو زد و برگشت بالا. خیلی مثلا یه جوری بودش که اتفاقا من استاپم یه مقدار بزرگتر گذاشتم که جای تنفس داشته باشه، ولی برگشت دیگه. من ریسک فری میکنم. چون تیپی 1 ما رو دیده. ببینیم این کندل چطور بسته میشه. پرقدرت داره میاد پایین. بله چه کندلی کامل پر کرد. عجب روزی شد، عجب هفته ای بود این هفته. این اخبار چیکار کرد؟ بله اخبار اعتماد مصرف کننده به ضرر دلار شد و میتونه به ضرر داو جونز هم باشه. بله این هم ریسک فری بعدی. چه روزی بود امروز. ما معاملات رو فعلا میبندیم تا ببینیم که فردا چه اتفاقی میافته. خیلی راه نمیده دیگه، راه نداد واقعا بهمون. و دیروز امروز ما ضررهای زیادی کردیم. دوباره اومد استاپ منو زد. احتمال داره از همینجا دوباره بخواد بره بالا به همین شکلی که دارین میبینین. ولی خب ما ریسک نکردیم دیگه، بخواد حالا بیاد دوباره پایین بخواد استاپ ما رو بزنه، تا ببینیم که برای فردا چه اتفاقی میفته. اینم از معاملات امروز ما. بله دیدید که به چه شکل حرکت کرد بازار. استاپ منو دوباره اومد زد ریسک فریم رو و داره میره بالا. این بازار واقعا خدمتتون عرض کنم که یه جورایی غیر قابل پیش بینی شده و یه جورایی سخت شده دیگه معامله کردن توش. ولی خب ما پیش میریم بریم ببینیم که چیکار میتونیم بکنیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.